خشان و یاران بر شما عرضی سلام دوستان با وفا. عرضی سلام، جام ها را همه لبریز کنید، از غم هر باده پرهیز کنید. بر این دو نبخانه شفاعت طلبید، از خدا بخت سعادت طلبید. چین و ابرو جبین ماه کنید، بزمی تویانه تماشا کنید. درودی سرشار از عشق و محبت نثارتان باد پدران و مادران، برادران و خواهران و مهمانان بی‌نهایت عزیز و ارجمند آل خلق. اجازه دهید همه شما را از نام عائله رحم و وفا خوش آمدید و خیر مقدم میگوییم. فردوس جان، با آرزویت رسیدی، گلی که انتظار بودی بچیدی. عروسی نازنین تویت مبارک، همان دامادی پهلویت مبارک. نمودی خوش خودت این گل پسر را، همان طالعی نیکویت مبارک. از زبان اکوی رستم جان گفتنیم که هیچ شادی نیست اندر این جهان، هیچ شادی نیست اندر این جهان برتر از دیداری روی دوستان. هیچ تلخی نیست در دل تلختر از فراقی دوستانی تو هنر. دوستان گفتن امانت در بزم امروزه ما حافظی جوان امید بخش، حافظی که در ناحیه و بیرون از آن آبروی شهرتی خاصه ای دارد، حافظی که ما و شما رو میشناسیم، سرودهای دلنشینی رو میپذیریم. فیضعلی جان عزیز شرکت ورزیده شدن و حال براشون می‌کنم که فیضعلی جان همه مفتونی آوازی رسویت تو صندوق سرودی، هم نوای بی‌بهایت تو زیب شم زیب ملت تاجی، صدای ملت تاجی آید از صدایت. صدا کن که صدایت بوی جام آید، صدا کن بلبل شوریده گل در میان آید. از میمانان خواهش می‌کنم که با این ناز نعمت‌هایی که وارد آمدن نوش جان نمایید. نان از همه قیمت است، نان شکنید دردانه و زیر نبودند آن شکنید. یک بار در این معرکه نان شکنید، یک باری دیگر خوش آمدید نان شکنید. مرحمت، ما از آمد عروس نازنین تکلیف می‌کنیم، با تخت شاهی خود می‌شینم و ما به برنامه امروزه خود حسنی آغاز می‌بخشیم. مرحبا.